من شدید دختره ایرانی شد. ناتاشا نه با ایرانیات حالا مثلا دوست بوده نه مثلا کانکشنی داشته. اوکراین اینجا خیلی پهباد میفرسته. خونه یه روز میری اولین چیزی که بهت میدن این سوپ برشه. اینجا از کلیسا به عنوان دستشویی استفاده نمیکنن. به خاطر همین این شهر خیلی خطرناکه. سیب خیلی ترش مزه و دهنت پر آب میشه. اگه مستقیم بری میری میخوری به مرز. ناتاشا دوست مارینا ناپل اون اینجا رو تخریب کرد. این شهر بزرگترین کارخونه کود دنیا رو داره. شب اینجا خوابیدم خیلی راستش استرس داشتم. 12 شبه رسیدیم به این شهر زیبا با این دو تا سگا. از ما داره پذیرایی میشه این غذا بخوریم. چشام قرار رانندگی کردم میسوزمش قرمز شده. خونه یه روز میری اولین چیزی که بهت میدن این سوپ برشه. صبح بخیر دوستان، اینجا صبح فرصت بخورم. حالا بهتون میگم اینجا کجاست، چیه قضیه، ما اینجا چی کار میکنیم. این سگه هم با من خیلی حال کرده، هرچون میرم ول نمیکنه. دیشب به صبح پشت در ای میرفت میومد صداش میشنیدم. دوستان سلام، با یه ویدیو دیگه در خدمتتونیم. امروز اومدم یه جای تقریبا خطرناک نزدیک مرز اوکراین و بلاروسیم، همون جایی که جنگ خیلی نزدیکیم و بهتون دقیقا میگم کجاست. و اومدیم خونه دوست مارینا، خونه مامان دوست مارینا که تو مسکو زندگی میکنه. مارینا اونم دوستشه، حالا از نزدیک باز آشنا میشیم باش. بعد الان میخوایم بریم اینجا، تقریبا یه جای مثل روستاه و ما میخوایم بریم الان به این باغشون. انگار یه باغی دارن که من نمیدونم درختای میوه چی داره. میخوام بریم اونجا رو بهتون نشون بدم. و این شهر زیبا، این شهر خیلی بزرگ نیست، البته ما مرکز شهر نیستیم، توی روستاشیم و کلا ببینید آپارتمانش خیلی کوچیکه. مثلا یه آپارتمان اینجاست که اونور بیشتر اینجا خونه‌های ویلاییه، ولی حالا مامان این دوستم توی آپارتمان زندگی میکنه و بهتون نشون میدم به چه صورت اینجا. اینجا همه دیگه رو میشناسن، به هر حال همه روستا به این شکل دیگه. و این دوست ما اینا دو تا سگ هم داره، خیلی این دو تا سگ بالن. این شهر خیلی کوچیک اسمش از اسمالینسک، توی گوگل هم میتونید سرچ کنید. و درست این شهر کوچیکه ولی خیلی چیزای مهمی داره. این شهر بزرگترین فکر کنم میشه کارخونه کود دنیا رو داره، یعنی تو این شهر. به خاطر همین اوکراین اینجا خیلی پهپاد میفرسته که به هر حال زیرساخت‌های کشور مثلا اینجا روسیه رو آسیب بزنه و اینا تقریبا چند وقت هر مثلا چند شب در میون صدای پهپاد و انفجار رو میشنون. من دیشب اینجا خوابیدم خیلی راستش استرس داشتم. بعد همین مثلا آپارتمانی کوچیکی که می‌بینی اینا مثلا مخصوصا اینجا ساخته شده که مردم مثلا موقع میان اینجا بمونن، زندگی کنن، کار کنن، چون یه جورایی صنعتیه دیگه واسه کاره. و خونه‌های ویلایی خیلی زیبایی داره. این خانم هم ناتاشا دوست ماریناست دوست و همکاره. این خونه قدیم مامان ناتاشا بود و ناتاشا اینجا به دنیا اومده، ولی این خونه رو فروختن، الان تو اون آپارتمان که از زندگی میکنه اونجا رو خریدن. بعد منظور این خونه شونه چه گلای قشنگی داره. کلا روستاهای روسیه به این شکل، می‌بینید خونه‌های چوبی. اینجا
این باغشونه. اکثرا اینجا کشاورزن. این قسمت روسیه که ما اومدیم اینجا خیلی جای سرسبز و کلن پرمحصوله، یعنی همه چی شما اینجا میتونی پیدا کنی. اصلا حالا چه این سمتش سمت روسیه است، چه اون سمتش که سمت اوکراین. الان روسیه 4 تا استان و زمینه کشور خودش کرده، اونجا هم همینطوره. یعنی چی میگن 70-80% جای پربرکت و سوده و به درد بخور اوکراین همین 4 تا استانیه که روسیه زمینه کشور خودش کرده. حالا بحث سیاسی نیست، کلا دارن چیزی که اتفاق افتاده رو میگم. و این سمت روسیه هم همینطوره. یعنی این شهرهای مثلا مثل بلگرود، کورسک یا همین اسمالینسک، اینا همه شهرهای خیلی پرمحصوله، یعنی خیلی مهمه، هم استراتژیکی هم از هر لحاظ. ببینید باغ سیبه، اینا سیبای خیلی خوشمزه. حالا امتحان نکردم ولی قبلا از اینو تو سوپرمارکت خریدم. اینجا هم سبزیجاته. ببینید این کلبا، این سیستم کشاورزی تو روسیه است. خیلی خیلی واسه من جذاب و باحاله، جالبه. من وقتی اینجام تو همچین جایی تو هر کشوری که میرم احساس غربت نمی کنم. چرا؟ چون خودم اهل شمالم و تو همچین جاهایی زندگی کردم و بزرگ شدم. به خاطر همین خیلی حس خوبی دارم وقتی میرم جاهای مثلا سرسبز و باغ و روستا و این چیزها رو میبینم، خیلی حال میکنم. اینجا منم خیلی حس خوبی دارم. But I will eat now. Yum yum. Very tasty. And here they grow vegetable. Is neighbor. اون قسمت اونا کلم سفیده، اینا کاهوه و این درخت ها میوه ایناست دیگه. حالا نمیدونم سیب. من همه کسایی که اینجا زندگی میکنن باز خودشون یه باغ کوچیک، حالا یه سری باغ بزرگ دارن باز خودشون. به هر حال به همین کار اینجا مشغولن دیگه. و این شهر خیلی ارزونه، یعنی برخلاف مثلا مثلا خیلی این چیزا همه چی اینجا خیلی ارزون تره. حتی مثلا چیزای تعمیرات ماشین و اینا، مثلا شوهر همین خانم ناتاشا الان خب اینجا نیست چون تو همون مسکوه، به اون نیومد و کار داشت نتونست بیاد، یعنی مشغول کارش بود. و مثلا گفت ماشین تو میخوای تعمیر کنی بیا اینجا، مثلا اینجا تعمیر کن، نصف قیمته. مثلا میخوای لنت عوض کنی، نمیدونم روغن عوض کنی، حتی ارزش داره شما از مسکو بیای اینجا، واقعا نصف قیمت هم کمتره یه سری چیزا. حالا به جز قطعه که مثلا شما قطعه رو میتونی روی اینترنت سفارش بدی بخری، بعد بیا اینجا تعمیر کنی، خیلی به صرفه است. میخوایم یه چند تا سیب بکنیم بعد امتحان کنیم ببینیم چطوریه. ناتاشا داره میخوره. میخواد سری چیزا هم راجع به اینجا بهتون توضیح بده. Так, Имен, давай мы будем собирать яблочки. Попробуем достать вот те, которые бабушка не достанет, мы ей поможем и сложим их сюда. А видишь деревья? Вот там находится один из самых крупных заводов. Один есть здесь, один в Новгороде и второй по величине в Китае. И видите, когда идут выбросы, роза ветров дует сюда, и экология здесь не очень, не получается, гибнут деревья. И их нужно постоянно обрабатывать. Но поскольку бабушка старенькая, у нее огород этот, ну, как бы для души она занимается, поэтому некогда, нет времени. Так, давай мы попробуем достать яблочки. Как? Bring down? Да. Наклоним чуть-чуть. Только не сильно, потому что деревья достаточно старые уже. Да. И... میترسم درخته ذره خشکه، میترسم بکشم پایین بشکنه. Но яблоки ولی اون просто بالا سیبای خوبی потрясающие, داره. ароматные. Кстати, в Москве на рынке, помните, мы покупали яблоки, и мы их покупали 250 рублей килограмм, а здесь вот они, свои. И бабу... тест کنم. Можно, да? Да, конечно.
они немножко будут немножко из как это, глубокой России, да, но с примесью современности. Урбан яблоки. یه سیب خیلی ترشمزه و خیلی خفنه، یعنی دهنت پر آب میشه اونجا درستی نخور. Sweet and sour, very tasty. ترشمزه و شیرینه، یعنی Здесь получается, а еще вот там у меня живет дядя, мамин родной брат, но здесь не видно из-за у него яблони, их просто мы каждый год собирали вот такими огромными, это прям целая история такая была, когда все собираются, убирают, становятся стремянки, еще сооружали такие штуки интересные, длинная палка и разрезанная бутылка, накручивали, и вот этой палкой в эту бутылку ловили яблоки для того, чтобы достать самые вкусные, же всегда наверху находятся, вот, и мы всегда с этими палками, это детство такое было интересно, такое своего рода развлечение. ای کاش میتونستم طعم این سیب رو بهتون بگم. Иман, вот мы тебе сейчас взвесим в дорогу, 250 рублей, это скидка тебе, потому что помогал собирать яблоки. من سیب رو بفروشه به ما فکر کنم. اونجا هم واسه داییشه فکر کنم، باغ داییشونه که کلا باغ سیبه، یعنی یه عالمه سیبه. این خونه که گفتم خونه قدیمی ناتاشا اینا بود، اینو پدر بزرگش سال 1951 ساخته، یعنی شاید 70-80 سال پیش، ولی همچنان با اینکه با چوب ساخته شده پابرجاست و اینا خونه رو هم تونستن بفروشن برن یه جا دیگه آپارتمان بخرن. خب اینجا این خونه مامان دوست مارینایی که گفتم، این اتاق دادن به ما. اینجا ما شب خوابیدیم دیشب، چون دیر وقت رسیدیم سر یه چیزی خوردیم خوابیدیم. ما اینجا میمونیم، 3 تا اتاق دارن، یه دونش هم که خود ناتاشا میمونه اتاق اون، یعنی پشت اینجا یه اتاق دیگه است، بعد روبروش هم یه اتاق دیگه است که مامانش میمونه. این سمت هم آشپزخونه است که الان نشونتون میدم و اینجا به این صورته ببینید شما. معمولا خونه‌های کاغذ دیواری اینا زمان شوروی ساخته شده، این آپارتمان‌های قدیمی کاغذ دیواری میکنن، خونه‌های آپارتمانی و زیاد گچکاری اینا نمیکنن، حتی سقفش هم کاغذ دیواریه. اینم از این میزای تلویزیونی بزرگ، معمولا قدیما این توی روسیه خیلی مد بود، خب اینا هم استایلشون رو حفظ کردن. اینجا که گفتم این روبرو سرویس، اینور اتاق ناتاشا، اینور اتاق مامانشه و این سمت هم در ورودیه. اینجا هم آشپزخونه است که ما الان میخوایم یه چیزی بخوریم. این سگا هم تو خونه است، نشونه شما مارینه. این هم آشپزخونه شونه، ناتاشا داره غذا حاضر میکنه. Вкусно? اینم واسه مرغ درست کردن، روش پاینپل و چی میشه آناناس ریختن و با پنیر. اینم که زمینی غذای سنتی روسا، یعنی کربوهیدرات سنتی روسا. Слышишь, это потейто, национальная русская Да. картошка. اینم گوجه گیلاسیه. Spicy tomato, chili, чеснок. Garlic. It's sour. You can try. Sour. I think it's spicy. این یه حالت ترشی Но не گوجه است، میگه یه ذره تنده، میخواد بده من امتحان کنم. منم اسپایسی خورم. Ну, так, spicy. Вкусно. Не spicy. Ну, так, средний. Ну, spicy для вас это For me, а для нас spicy для... for me not spicy. Меня нет. Iman in heaven, yes? واسه من تون نیست، چون من توی تایلند و تندی خوردم، اینا اثر نمیکنه به من. خب اومدیم یه دوری بزنیم
اینجا دقیقاً جاییه که اون کارخونه‌ای که گفتم این قسمت و بیشتر پهپاده‌ای که میاد اصابت میکنه به اینجاست که الان دوربینی میچرخونم بهتون نشون میدم. حالا ببینیم شانس ما چجوریه. یه دفعه ببینیم همین الان یه دونه بمبی چیزی زدن اینجا، سری بریم اینجا. و بیشتر جمعیت یعنی مردمی که اینجا زندگی میکنن اکثرا یعنی 70-80 درصدشون تو همین کارخونه کار میکنن، تو همین شرکت. به خاطر همینه اصلا این محله این چی میگن این روستای کوچیک اینجاست. یعنی دلیلش به خاطر کار کردن تو این کارخونه است. ببینید چقدر بزرگه، خیلی وسیعه. بعضی وقتا شاید روزی چند تام از پهپادهای مثلا اوکراین رو اینجا میزنن، یعنی نه اینکه هر چند روزم باشه. یعنی الان که گفتم الان بهم ناتاشا بهم گفتش که روزی چند تا از پهپادم اینجا میزنن. اینجا هم این قسمت ورودیشه که این نقشه کره زمین رو گذاشتن. صدای هواپیما میاد میترسم، چون واقعا خیلی جای مهمیه میزنن شی. روزی چند بار چیز میفرستن بیکاری اومدی اینجا چیکار داری اینجا تو. خیلی جای قشنگیه، متاسفانه الان شرایط بدیه و اینجا اگه پهپاد بفرستی بالا خیلی از بالا مثل اینکه قشنگه ولی خب نمیشه بفرستی. من پهپاد دارم ولی خب اینجا اصلا کار، یعنی بدترین کار ممکنه این که اینجا مثلا پهپاد بفرستی. We have to go from here dangerous. Yes. Because in one day few drone they send battery. ما اینا میگه سریع بریم اینجا خطرناکه، چون هر لحظه ممکنه یه چیزی بزنن. مثلا این کامیونایی که میبینید اینجوری وایسادن ردیفی به اینا مثلا حمله میکنن. بریم ما هم که شانس سریم. Let's go. We are not lucky. یه چیزی بهتون بگم راجع به اینجا اینه که این کودایی که اینجا حالا تولید میشه قابلیت انفجاری دارن. به خاطر همین 400 کیلومتر اطراف اینجام، یعنی تا شعاع 400 کیلومتر خطرناکه. یعنی اگه یه بمبی اونجا منفجر بشه، یه انفجاری رخ بده حالا تو اون قسمت، تا شعاع 400 کیلومتر اینجا آسیب میبینه. خب این خیلی زیاده. حالا اگه ببین کسی اطلاعات، من ترجمه‌ای که میتونم بکنم حالا از زبان روسی که اینا توضیح میدن که من بفهمم دقیقاً این چیه، همین چیزی که دارم به شما میگم. اگه کسی اطلاعاتی داره راجع به اینجا و میدونه توی کامنت ها بنویسید که دیگران هم استفاده کنم، منم استفاده کنم. خب تسلط توضیح دادن خیلی مهمه دیگه. مثلا یه سری چیزا ترجمه که میشه توضیح دادنش سخته و دیگه در نهایت همینقدر بیشتر نتونستم بهتون توضیح بدم. این شهری که ما توشیم بین دو تا مرز بلاروس و اوکراینه. یعنی فاصله اینجا مثلا تا مرز بلاروس من توی اینترنت چک کردم 60-70 کیلومتره. به خاطر همین خیلی وقتا ماشینایی رو می‌بینید مثلا با پلاک بلاروس و تا مرز اوکراین هم مثلا شاید زیر 100 کیلومتر باشه. به خاطر همین این شهر خیلی خطرناکه و این مسیری که ما داریم میریم همینجوری مستقیم بری میری میخوری به مرز. که خدا را شکر ما پیچیدیم سمت راست. و الان داریم میریم یه کلیسای خیلی معروفیه اینجا مال این شهر. این شهر نه چندان بزرگ یه کلیسای خیلی معروف داره و پدر روحانی دین مسیحیت ارتدوکس، یعنی فرقه ارتدوکس. دیدیم مثلا این توی کاتولیکا هست، این پدر روحانی کاتولیکا که توی اسپانیا هست. مال روسام، یعنی مال روسیه، مال دین ارتدوکس هم طرف اون آقایی که روسه اسمش فکر کنم کریله، عکسشو میذارم، ایشون مال این شهره و جایگاه ویژه‌ای تو اینجا داره. به خاطر همین اصلا این مسیر و اینا رو به خاطر اون درست کردن. اینجا هم ورودیشه و اینجا روحانیایی که ازدواج نمی‌کنن، هیچ موقع مجرد میمونن، حالا دقیقاً تلفظ و اصطلاحشون رو نمیدونم، همشون اینجا هستن و خیلی کلیسای معروفیه اینجا. Полгода. 6 месяцев.
6 месяцев в монастыре готов потрудиться. Он всегда... Six Months. Can you live here? You will 6 know months? perfect Russian. Yeah? Да, здесь можешь. А что? Тебе этот больше подойдет, мне А. зелененький. اینجا باید Это, از این روسریان это بذاری. монастырь. Вот если вы ему переведете, Ага. это здесь мощи святого покровителя, который основал этот монастырь. از من خواست که بیام اینجا بمونم این آقاه. مثلا دیدی که توی دینا مثلا میتونی بری، مثلا توی تایلند که بودم تو دین بودا زیاده، شما میتونی بری، توی مسیحی هم هست، مثلا بری واسه پاکیزه شدن خدمت کنی، بهت غذا میدن، میتونی مثلا روزانه بمونی یا ماهانه بمونی، هر چقدر که دلت میخواد، مشکلی نداره. ما شبیه دختره ایرانی شد. بعد اینم پشت سرم کلیسا که الان میرم داخلش هم نشون میدم، اگه بشه احتمالاً میشه ویدیو بگیری. خیلی جای قشنگی ها. یه چیزی رو باید بدونید راجع به کلا این شهر که میایید الان تو این شرایط، اگه یه زمانی مسیرتون خورد، اینجا اینترنت خیلی ضعیفه، به خاطر اینکه همین داستان جنگ و اینا اینترنت اینجا رو به شدت ضعیف کردن که حتی مثلا تک و توک مثلا بعضی وقتا یه آنتنی میاد وصل میشه. آنتن داری، اینترنت ضعیفه، نمیتونی تلفنی زنگ بزنی. به خاطر داستان جنگ میگن حالا مثلا نمیدونم از طریق اوکراین هک میکنن، حالا یه سری سیستمایی مثل اینکه دارن و اینترنت رو ضعیف کردن. حتی تو خونه هم که بودیم وای فای هستش، ولی وای فای خیلی روسیه کلا اینترنت خیلی پرسرعتی داره، ولی مثلا وای فای به زور مثلا کار میکرد. به خاطر اینکه مثلا بیرون هم میخوای مثلا استوری بذاری، خود سخته، همه جا آنتن نداری، سری جای محدود آنتن، مثلا اینترنت خیلی ضعیفه، در حدی که مثلا میتونی بری تو مثلا واتساپ پیام بدی، بعد مثلا بخوای حالا یه ذره مثلا حجمی چیزی دانلود کنی، کلا اینترنت ضعیفه. اون واتساپ و تلگرام بعضی وقتا قطع و وصل میشه. خانمای زیبا رو ببینید، مثل دختره ایرانی شدن. خیلی خب به دین و اینا، مثلا به مذهب و اینا خیلی مذهبی ترن، واقعا این کارو میکنن. جوونن میان اینجا مثلا حالا یه هفته 10 روز چند ماه میتونن اینجا بمونن خدمت کنن. مثلا این آقا پسر جوون رو ببین، رو اونجا رو تمیز میکنه، میاد مثلا روحش رو پاکیزه کنه. حالا تو دین چیز دیگه. و من عاشق این ساختمونای چیزم. این ساختمونای به این شکل ساخته شده، از مثلا تو اروپا زیاده، روسیه زیاده، واقعا خیلی خوشگله. و اینا خیلی محکم هم هستن. مثلا توی جنگ اوکراین نگاه میکنی، مثلا این بمب میریزن، انقدر زمان قدیم محکم ساختن، هیچیش نمیشه. اینو ببینید، این آلاچیق که از چاهه اونجا، میتونید از با این چیزه، با این سطله میندازی اون تو آب برمیداری. ببینید آب هست، اینجوری میچرخونه اینو، آب در میاد. Here have this water like they pray and you can drink and like get healed. I don't know. اوه. چیزی دیده نمیشه دیگه، تاریکه. گوشی رو نندازی اونجا بکشم. میگم بیام یه مدت اینجا بمونم ها. 3-4 رو بمونم، بهشت و راهش رو تضمین کنیم دیگه. اونورم خلاصه رفتیم هوای ما رو داشته باشن. خلاصه برادران مسلمونه که هوامون رو دارن، برادران مسیحی هم، بودایی هم ردیف کردیم از قبل. تایلند بودم، اونجا هم رفیق زیاد دارم. اینجا هم برادران مسیحی و مخشون رو بزنیم اونور هوای ما رو داشته باشن. ما که نمیدونیم اونور چه خبره، شاید باید بری کار کنی، شاید باید بری نمیدونم همین داستان چیزا رو انجام بدی، همین کاری که اینجا میکنیم اونجا شاید بدتر باشه. حالا 4 تا رفیق آشنا داشته باشیم. اینجا بیای باید از این تیپا بزنی. حاج آقا شبیه منه که موهاشم بلنده. I say he look like me, even his hair, you see. مذهبی ها کلن با سیستم مثلا کسایی که مثل منن، مخصوصا مسیحی های ارتودکس و اینا زیاد حال نمی کنن. مثلا من به این یارو سلام کردم، مثلا برگشت اونور،
قشنگ برگشتیم و نگاه کرد. بعد موندیم گفتیم در کلیسا کی باز میشه بریم تو. بعد بلند شو رفت اصلا. منتظریم در کلیسا باز شه، ولی از داخل گفتم فکر کنم ویدیو نمیشه بگیری. پدرم خوشش نیومد، نمیدونم چرا. روسای قدیم، یعنی خانم‌های روس توی قدیم گذشته به این شکل، یعنی حجاب داشتن اینا، مثلا خلاصه قدیم تر میری مذهبی ترن دیگه و به این شکل روسری میذاشتن اینجوری. الان تو ایران اینجوری میذارن. قدیم روسا با حجاب هم قشنگ میشن ها. Так вот выглядел монастырь. پدر روحانی هم اینجا رو به ما قشنگ توضیح داد و متاسفانه نمیشد از توش ویدیو بگیری. من یه چند تا دیکه گرفتم، بعد کامل توضیح داد، خیلی توش قشنگه. اینجا سال 1943 توسط هیتلر تخریب شد و تو این عکسایی که نشون داد همه رو بهمون، یه آلبوم بود، تو آلبوم رو باز کرد همه عکس‌ها رو نشون داد که دوباره اینجا رو بازسازی کردن، درست کردن. اینجا خیلی کلیسای مهمیه. فاصله اینجا با مسکو، این شهر با مسکو فکر کنم 5-6 ساعت مثلا زمینی با ماشینه. خیلی هم اتوبانی راحت میشه بیاید. این قسمت هم احتمالاً آدمای مهمی بودن. داخل چند تا قبر بود، اون قبرای از نزدیکان مثلا شاه بودن، از خانواده نزدیک شاه. و یه چیز بال حالا تو دید میگم، مثلا مسیحی‌ها که کلا فوت میکنن، حالا روس و حالا فرق نمیکنه، یه قبر خیلی اینجوری بال، یعنی صلیب میزنن بالا سرش. تو ایران دیدی میکنن زیر خاک سنگ قبر بزنن، بعد چند وقت میدزدن بیارن. تو اخبار دیده بودم سنگ قبر رو میدزدیدن. فکر کن به سنگ قبر مردد هم رحم نکنن. چه باله، خوشگله دیگه. چه فایده داره آخه؟ خوشگل چیه؟ مثلا بمیری حالا خوشگل باشه بالا سرت یا نباشه، مردی رفته تمام شده رفت دیگه. تا زمانی که زنده اید لذت ببرید، عشق کنید، حال کنید، دور بزنید، مسافرت برید، هر کاری که دلتون میخواد بکنید. بمیرید چه سنگ قبرتون اینجوری خوشگل باشه چه زشت باشه، تموم شده. دنیا خیلی کوتاهه، کوتاه‌تر از اون چیزی که فکر میکنید. از اون روستا 100 کیلومتر رانندگی کردیم اومدیم مرکز شهر اسمالینسک. خیلی اینجا زیباست. آسمون رو ببین چه قشنگه امروز. هم آسمون قشنگه هم شهر. یه شهر تاریخی اینجا با ساختمان‌های قدیمی، پر از کلیساهای خوشگل. خیلی شهر پرقدمتی، خیلی خوشگله. فکر نمی‌کردم اینجوری باشه، چون اونجایی که ما هستیم روستای به سمت مرز بیشتره و اینجا هم خیلی فاصله زیادی با مرز بلاروس و چیز نداره. میگم خیلی ماشینای با پلاک بلاروس می‌بینید و دلیل خلوت بودنش رو نمیدونم، حالا سر خلوته. البته امروز شنبه است، شنبه عصره. بعد
حالا اینجا قدم میزنیم به کنار رودخونه. یه چیزی که واسه من خیلی مثلا جالبه، این شهرها مثلا زمان جنگ جهانی از قبلش مثلا ساخته شده ولی چه بافت زیبایی داره. یعنی واقعا خیلی باهوش بودن این مهندسا. بافتش، پیاده‌روهای بزرگ، نمیدونم جاده خوب، چند لاینه، چند بانده و اینو نمیتونی بگی اینا الان ساختن. شاید مثلا به روز کرده باشن ولی خب شما مثلا ساختمونای کنار جاده رو که دیگه الان نساختن که، ساختمونای قدیمی مثلا فاصله ها خیلی بد، مثلا نماهای ساختمون مثلا ایران دیدی یکی اینور، یکی شرق، یکی غرب، یکی جنوبه، به اون شکل اصلا نیست. ببینید چجوری ساخته شده اینجا. اون ساختمون تاریخش رو زده 1865. یه جوری ساختن که شما اگه دشمن میخواست بیاد اینجا که رودخونه بود، پر آب بود، شما نمیتونستی، اونم یه دیوار خیلی بزرگ که قشنگ میتونستن دید داشتن، حالا سرباز حالا هرچی بودن اونجا وایسن و دفاع کنن از شهر. واقعا این سرزمین خیلی زیباست، سرزمین روسیه مثل خود ایران خودمونه و خیلی هم تو جنگ بوده، همیشه مورد تجاوز، جنگ، بکش بوده، چون همه میخواستن مثلا این سرزمین ها رو بگیرن. یه جاهاییه که مثلا میشه کشت بکنی، هرچی بکاری خاک خوبی داره. واقعا این منطقه، این 4 تا استانی که توی واسه اوکراینه و این سمتش که میشه اینور واسه روسیه، بهترین خاک دنیا رو دارن. من توی گوگل یه سرچ کردم، جز بهترین خاک‌های دنیا رو دارن که شما هرچی بکاری در میاد به بهترین کیفیت. طول این دیوار 6 کیلومتر بوده، همینطوری ادامه داشته، الان اینجا تهشه ولی قبلا تهش اینجا نبوده، همینطوری ادامه داشته 6 کیلومتر که ناپل اون اینجا رو تخریب کرد. توی جنگ اومدن اینجا این قسمت دیوار رو همه رو تخریب کرد که بتونن رد شن اینجا. اینا مجسمه Vladimir who? Lenin? Нет. This Vladimir who bring Christian to Russia. اینجا مجسمه ولادیمیر کسی که دین مسیحیت رو وارد روسیه کرد. دیدیم وارد مثلا یه سری شهرها میشید، بیشترین چیزی که میبینید مثلا مرکز خرید و این داستان هاست، ولی وارد این شهر که میشی اکثر چیزی که میبینی، یعنی بیشترین چیزی که میبینی این جاده ها رو درست میکنن. کلیساه، خیلی کلیسای معروفی داره. یه شهر مذهبی به نظر میرسه. حالا شاید امروزه مردمانش مذهبی نباشن ولی خب ولی انگار قدیما خیلی مذهبی بودن. و اینجا چند تا دانشگاه خیلی معروف هم داره که خیلی از دانشگاه، فکر کنم یکی از بهترین دانشگاه مدیکال توی روسیه اینجا باشه و دانشجو هم زیاده. خیلی دختر پسرای جوون معلومن دانشجوان، تو خیابونن. یه چیز جالب بگم بخندید. به مارینا گفتم که تو این کلیسای دستشویی هست. خیلی جدی بهم گفت اینجا از کلیسا به عنوان دستشویی استفاده نمی‌کنن، منظورش مسجد تو ایرانه. چون مثلا ما تو ایران بودیم، مثلا جاده مسافرت می‌رفتیم، هر جا می‌خواستیم بریم دستشویی بودیم، یه مسجد پیدا کنیم بریم دستشویی. گفت اینجا مثل ایران نیست، اینجا از کلیسا به جای دستشویی استفاده نمی‌کنن. پشیمون شدم مثلا. دارم تو مرکز شهر قدم میزنم، مارینو و ناتاشا رفتن قدم بزنن، من داشتم یه غذا میخوردم ازشون عقب افتادم. خیلی شهر قشنگی. اومدیم مرکز شهر، از کنار رودخونه رد شدم اومدم مرکز شهر.
اینجا شلوغ‌تره، مردم همه قدم میزنن، پارک‌های خوشگل، بافت زیبا، مغازه‌های قشنگ. همه دارن اینجا حال میکنن. از این مارکت ها هستش وسط پارک، رستوران و از این مثل چی میگن مارکت ماننده توی پارک. یه عالمه غذا از پرم توی این رستوران، پر آدمه، میتونی غذا بخری، هر جا بشینی بخوری. خودشون صندلی و میز دارن، همه چی هم دارن، مثل کباب و جوجه و اینا میگن شاشلیک بهش، همه چی دارن. اینجا یه دونه لیدر هستش که این همه جمعیت آورده واسه اینکه شهر رو ببینن. تو لیدر داره اون جلو داره میره بهشون توضیح میده. یه عالمه رستوران‌های قشنگ این دور و بر هست. اومدیم توی کافی شاپ یه کافی بخوریم. من شیرینی معمولا نمیخورم، ولی ناتاشا نه با ایرانیات حالا مثلا دوست بوده نه مثلا کانکشنی داشته، ولی خیلی تعارفیه، مثلا به زور حساب کنم و اینجوریه. مثلا اینو حساب کرد به زور 2 تا شیرینی هم مثلا خرید بخورم. حالا این ذره کم قنده ولی میخورم. راستش تصورم از این شهر یه چیز دیگه بود، یعنی چون ما اصلا قرار نبود بریم اینجا، قرار بود همون بریم همون توی همون روستا، ولی خب گفته بودن یه شهر هم اینجا هست، شاید رفتیم یه سر زدیم. تصورم مثلا یه چیز خیلی مثلا کوچیک‌تر و چیزتر بود، ولی خب خیلی شهر زیبایی، اصلا حال کردم. بعد جمعیت اینجا 400,000 نفره، خیلی جمعیت زیادی هم نداره واسه این شهر بزرگ، به خاطر همین یه سری جاش خیلی خلوته. اینجا مرکز شهر خیلی قشنگه، اصلا تو هر خیابونش که رفتم خیلی قشنگ، آدمای خوش تیپ. روسا کلا خوش تیپن، ولی در کل تیپ خوب میزنن، نمیدونم برخوردشون خوبه، باحال حال کردم. ما داریم یکم قدم میزنیم و از این شهر زیبا لذت میبریم. تازه داره شلوغ میشه، یکم تاریک شد. کلا جمعیت دارن میان بیرون قدم بزنن. امروز هم آخر هفته است و خب همه میان قدم میزنن و لذت میبرن. خیلی هم دانشجو گفتم زیاده، خیلی جوون زیاده. اگه کسی از شما دوستان اومده تو شهر اسمالینسک مثلا به عنوان دانشجو یا تفریح، حتی تو کامنت ها بنویسید و اگر هم نیومدید یه زمانی مسیرتون خورد از این شهر لذت ببرید. خیلی شهر تاریخی و زیباییه، خیلی بافت قشنگی داره. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. تور ما خیلی کوچولو بود، خیلی کم بود تایممون، اندازه مثلا 1.5 روز اینجا بودیم، فردا باید برگردیم مسکو. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک کنید، سابسکرایب کنید، تو ویدیوی بعد میبینمتون. خیلی مخلصم. خدافظ، بای بای.